با سلام به شما عزیزان در ایران و دیگر نقاط جهان که در این ساعت به تماشای تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا نشسته اید. جمشید چالنگی هستم. در ساعت پیشرو همراه شما خواهم بود و به اتفاق میهمانان این شماره تفسیر خبر مرور میکنیم مهمترین رویدادهای داخلی ایران و آنچه را که در ارتباط با ایران و مردم ایران در عرصه منطقه‌ای و بین المللی میگذرد. آخرین خبرها در عرصه تنش میان روابط تهران و واشنگتن. جنایی از حکومت ایران بران است تا به مناسبت 13 آبان سالگرد اشغال سفارت آمریکا در تهران تظاهرات گسترده ضد آمریکایی در تهران و دیگر شهرهای ایران برگزار کند. این در حالی است که جناح مخالف یا دیگر جناح حکومت فقیه در ایران میکوشد تا تنش‌های میان تهران و واشنگتن را از میان بردارد. بازتاب اعدام 16 ایرانی بلوچ در واکنشی انتقام جویانه نسبت به قتل کشته شدن بیش از 16 مرزبان جمهوری اسلامی ایران و حکم بازداشت خانم پگا آهنگرانی هنرمند ایرانی، در حالی منتشر شده است که چندی پیش گاز گرفتن دست دختر آقای میرحسین موسوی نخست وزیر پیشین حکومت انقلابی ایران بازتاب گسترده‌ای در محافل سیاسی دولتی و وابسته به دولت ایران داشته است و سوی برخی از نهادها نیز نهادهای نسبتاً مستقل محکوم شده است. بررسی می‌کنیم آخرین رویدادهای ایران، منطقه و آنچه را که در عرصه جهانی در ارتباط با ایران می‌گذرد در گفتگو با آقای حسن شریعت مداری، تحلیلگر سیاسی در آلمان که از طریق اسکایپ با من و شما هستند، و آقای مهران براتی، پژوهشگر و تحلیلگر سیاسی که ایشان هم در آلمان هستند و از طریق اسکایپ با من و شما خواهند بود. تا لحظاتی دیگر. به اتفاق شما به آلمان میریم. سلام میگیم به آقای حسن شریعت مداری عزیز. من هم سلام دارم خدمت شما و به همه بینندگان و شنوندگان عزیز ایرانی و همه اونهایی که صدای ما را میشنوند در همه جای دنیا. آقای شریعت مداری، پرسشو از اینجا بزنیم، پرسشامون از اینجا آغاز کنیم که تلاشهایی میشه از سوی حکومت ایران که تنشهای موجود میان تهران و واشنگتن رو بردارن. این جناح نمایندگیشو خوب میبینیم، آقای ظریف هست و بقیه هولوش ایشون، اما از طرف دیگه دیدیم که حتی تابلوهای بسیار بزرگی علیه آمریکا در تهران نصب کردن، جمع کردن، قرار هست 13 آبان تظاهراتی برگزار کنند. این مجموعه اخبار حول و حوش این موضوع رو شما چطور تحلیل میکنین آخرین تحولاتش؟ بله، در حقیقت دو نظر نسبت به این رویکرد وجود داره که یکی خیلی بدبینانه است و فکر میکنه که آقای خامنه‌ای همه اینها رو نوعی مثل یک ریموت کنترل هدایت میکنه، یعنی به عده میگوید که بر علیه آمریکا تظاهرات کنید و به اینها هم کمک میکنه در مذاکرات، و در حقیقت هر دو پیشبرد یک استراتژی واحده. نظر واقع گرایانه تری وجود داره که نظام جمهوری اسلامی رو متشکل از بلوک های قدرت مختلفی با منافع مختلف میبینه. گروهی در صدر هم که هرچه زودتر این گره
مشکلات متعدد واقع از جمله پرونده اتمی رو باز کنند و میدانن که این گره بدون داشتن حسن رابطه با آمریکا قابل گشودن نیست و عده‌ای هم میخواهند اون محور سیاست خارجی سنتی ایران را که در اثر در این 34 سال پس از انقلاب اصلی ترین محور سیاست خارجی بوده و اون غرب ستیزی و آمریکا ستیزی و متبلور در شعار مجبار آمریکا میشد، همچنان نگه دارن تا پیش دستی خودشون رو و سلطه خودشون رو بر اوضاع حفظ کنن. و اون که ماحصل برآورد نیروی این دو خواهد بود، چیزی خواهد بود که در حقیقت یا این مذاکرات خواهد بود و یا متوقف خواهد کرد. آقای خامنه ای هم به هیچ کدام نه نمیگه، فعلا در تخته نفع گروه روحانی است و احتیاجات بسیار شدید اقتصادی ایشون رو به این سمت تشویق کرده که از روحانی طرفداری کنه بدون اینکه جلوی بقیه رو بگیره. ولی بعید نیست اگر این شعارها شدت بیشتری پیدا کنه ایشون به طور دائم یا موقت جبهه رو عوض کنه. مجموعاً این صحنه ای که در ایران من بیشتر بهش باور دارم، اون باور، اون دید نخستین را که همه چیز رو در اختیار آقای خامنه ای میدونه و همش رو نوعی سیاست دو صدایی از این نظام میدونه خیلی باور ندارم. آقای براتی، مهران براتی هم در آلمان هستند، مهمانان این شماره ما هر دو از آلمان، هیچ علت خاصی نداره، یعنی فکر نکنین تعصبی در میان هست که ما فقط در آلمان ما در برلین هستیم. بله شما در برلین، آقای شهرت مداری در آلمان نیست، برداشتشه واحد مستقلی بودیه. آقای شریعت مداری در هامبورگ. اصلا فاصله چقدر است؟ بس برخی از بینندگان ما احتمالا مایلن بدونه. 200 کیلومتر. حتما به دیدار هم میرید با آقای شریعت. بیشتر یا حسن آقا 200 کیلومتر. خب کم فروشی کردن آقای براتی، یعنی آقای شریعت مداری فکر کردم گفتن 290 کیلومتر که شما حواس نکنید برید بید. نه خیرشون، هر موقع بیان مهمان گرامی ما هستن، ولی من بیشتر مزاحمم. اختیار داریم ما به هر حال. خب آقا ما زیاد هم میریم. بسیار قطار یک ساعت و نیم ما رو میبره خدمت ایشون. بسیار عالی. آقای براتی عزیز، ضمن سلام به شما، شما با این نظر موافق هستید که این دو جناح در واقع اونطور که آقای شریعت مداری گفتن با آقای روحانی گفتن بله حمایت میکنیم، ولی اون جناح مخالف رو هم آزاد گذاشتن آقای خامنه‌ای، همون ضرب المثل قدیمی به نحوی، به بره میگه بود و به میش میگه بود و به گر میگه بگیرش، هر چیزی. خب این در جمهوری اسلامی یک سنت داره. در گذشته هم اینطور بوده، در زمان جنگ عراق با ایران یک زمانی آقای خمینی تصمیم گرفتن که بر صورت تنش با آمریکا رو کمتر بکنن و به صدا و سیما هم گفته بودن که دیگه همیشه تو اخبار و قبل از اخبار و اینها مسئله مرگ بر آمریکا، مرگ بر آمریکا و سرودهایی که اون وقت میخونن دیگه این کارو نکنن. اون زمان برادر آقای رفسنجانی رئیس صدا و سیما بوده، بعد از مدت‌ها که ایشون میره پیش آقای خمینی میپرسه که آقا این برنامه چیه؟ چطور ما گفتیم این کار رو نکنید؟ شما هنوز ادامه میدید؟ جواب این بود که چون فرزندان امام در جبهه، اونها روح و به اصطلاح فضای اونها بسیار هنوز مؤثره و همین دلیل هم خیلی ها گوش نکردن اون زمان به حرف امام هم. که بعد دستور مؤکد جدیدی صادر میشه که این شعارها رو برداره. الان هم هنوز فکر میکنم در این فضا هست که تصمیم گرفته شده ولی نمیتونن همه جناها این تصمیم رو به این شکل که آقای شریف برم گفتن بپذیرن. یک مسئله دیگر هم هست و اون مسئله است که نظام تصمیم گرفته که مسئله اتمی رو با غرب و آمریکا حل کنه، ولی تصمیم نگرفته که مسئله سیاسیش رو با آمریکا حل بکنه و در این دوگانگی میان حل مسئله اتمی و مسئله
ایجاد رابطه با آمریکا نوعی دوگانگی و تضاد ایجاد شده که این تضاد از طرف نظام قابل حل نیست. به نظر من هم به این شکل قابل حل نخواهد بود، این ادامه خواهد یافت. آقای شریعت‌مدار چه سودی میبره آقای خامنه‌ای از این موضوع؟ آقای خمینی یک روزی اومدن گفتش که جنگ ادامه خواهد یافت، یه روزی اومدن گفت تموم میشم این فردا یا پس فردا یا هر چی که بود، روابط با آمریکا چنین، روابط با آمریکا چنان، حرف اول آخر به نظر میومد ایشون میزه. حالا الان آقای خامنه از این سیاست دو طرف و قلاده های دو جریان موازی سیاسی رو در دست داشته باشه چه سودی میبره؟ عرض به خدمتتون که خب از یک دیدی میشه اینطوری تصور کرد که آقای خامنه ای قدرت کنترل همه جناح ها رو داره و با یک امر و نهی میتواند اونها رو به اطاعت وادار کنه. حالا چرا چنین سیاستی در پیش میگیره؟ این کار در سنت جمهوری اسلامی در زمان آقای خمینی هم بود و ایشون دو جناح چپ و راست رو همواره از خودش راضی نگه داشت و با ترجیح جناح چپ راست رو هم نراند و دلگیر نکرد. اما در عرض این مدت چیزایی هم فرق کرد، این جناح های مختلف و بلوک های قدرت مختلف شکل گرفتن، منافع بزرگی دارن، منافع خودشون رو میشناسن و بر اساس این منافع خودشون عمل میکنن. البته این صحیح است که آقای خامنه ای بزرگترین و مهمترین بازیگر سیاسی این صحنه و قدرت قانونیش بر همه فزونی داره، ولی این به این معنی نیست که با یک امر و نهی ساده میتواند هر آنچه را که میخواد بدون توجه به این تعادل ظریف و این تعادل شکننده پیش ببرد. ایشون برای اینکه پایه نظام را از اون چی که هست ضعیف‌تر نکنه و دوباره طردی در این نظام صورت نگیره، یا کسانی رو که محور اصلی قدرتش هستن و امروز مخالف گسترش رابطه با آمریکا در مقابل خودش قرار نده، باید تا حدود زیادی با اونها مماشات کنه و اونها رو هم راضی نگه داره. به نظر من ایشون در بن‌بستی قرار داره که یک طرف وضعیت داخل مملکت و تکیه ایشون به نیروهای سنتی جمهوری اسلامی است که در فرهنگ و فضای ضد غربی شکل گرفتن و در این فرهنگ هم به منافع زیادی دست پیدا کردن، نمیخوان این فرهنگ و این فضا عوض بشه و از یک طرف با واقعیات سرسخت جهانی که هر چه زودتر باید با قصد صلح کنه با آمریکا نزدیک بشه و مسئله اتمی رو پایان بده. این واقعیت متضاد باعث شده که ایشان نتواند اونطور که میخواد چنان که میخواهد و با سرعتی که میخواهد پیش بره. آقای براتی واقعا در این قضیه که یک کفه غرب، آمریکا، اتحادیه اروپا، بقیه کشورهایی که در این مسیر و چارچوب قرار میگیرن هست، یک طرف جمهوری اسلامی، حکومت ولایت فقیه، حکومت مطلقه ولی فقیه، به اضافه یعنی جناهای مختلفی که ترکیب شده این حکومت از این جناها با نظرات مصالح مختلفی از نظر مالی پول. خب آیا تعیین کننده تکلیف تنش زدایی بین این دو طرف فقط تهرانه؟ یعنی هر وقتی که مایل شد حالا ما میخوایم روابط برقرار کنیم، یا نه غرب هم الان هست شرایطی داره که تا اجرا نکنه حکومت ایران این روابط بدون تنش نخواهد بود، مشخصا آمریکا؟ بله، ببینید در این 8 سال حکومت آقای احمدی نژاد به موقعیت آقای خامنه ای لطمه بسیار فراوان وارد آمده و ایشان اون موقعیت 8 سال یا 9 سال پیش رو دیگه ندارن و همین دلیل هم سر و صداها در حول و حوش ایشون زیاد هست، اون که در رابطه با غرب مطرح میشه. ولی این تضعیف موقعیت آقای خامنه ای اون طرف سکر هم همراهش داره که غرب دیگر احتیاجی به آوانس دادن زیادی نداره. الان ایران هست
نظام جمهوری اسلامی است که اصرار داره که هرچه زودتر مذاکرات به نتیجه برسه، در حالی که غرب شرایط قبلیش رو هنوز حفظ کرده. ببینید اون چیزی که غرب به ایران در سال 2006 و 7 حاضر بود بده، اون بسته ای که 2607 به عنوان بسته تشویقی به ایران میخواست ارائه بکنه با اون چیزی که الان حاضره به ایران بده بسیار اصلا قابل مقایسه نیست. الان غرب چیزی به ایران نمیده در مقابل اون چیزی که میخواد. پوش پردشه آقای براتی، یه قسمت مثلا برمیگرده به اوضاع خاورمیانه. خب در این اوضاع خاورمیانه میشه گفت شرایط به نحوی تغییر پیدا کردن که هر دو طرف نیاز به نزدیکی مواضع به هم دارن، هم غرب داره این احتیاجو و هم ایران، به خصوص در رابطه با مسئله سوریه. این شرایط تغییر پیدا کردن، ولی مسئله اینطور نیست که یه طرف الان میخواد مذاکره بکنه یا نکنه، اون طرف مقابل اصرار در این مسئله داره. اینطور نیست. موقعیت ایران ضعیف‌تر شده نسبت به 8-9 سال پیش، موقعیت غرب قوی‌تر شده. در یک مسئله که مربوط به خاورمیانه نمیشه این دوگانگی وجود داره که اتفاقا منافع امریکا و جمهوری اسلامی در یه نقاطی به هم نزدیک شده. چه نقاط؟ این ببینید در مورد سوریه الان روشن برای جمهوری اسلامی که بدون کنار آمدن با مواضع عربستان سعودی و ترکیه نخواهد توانست تأثیری که بر روند تحولات در سوریه میخواد بگذاره موفق بشه. خب در این قسمت هم آمریکا درست در شرایطی قرار گرفته که مجبور با نیروهایی که نیروهای دلخواهش نیستن، نیروهای طالبانی که از پاکستان به سوریه آمدن، نیروهای القاعده‌ای که از افغانستان و جاهای دیگه به سوریه آمدن، تکفیری‌ها در سوریه، همه اینها آدرس‌هایی نیستن که بخواد آمریکا بر سر برقراری دموکراسی در سوریه بتونه ازشون استفاده بکنه. ولی در مقابل اون اپوزیسیونی رو هم که جمهوری اسلامی به طور مصنوعی ساخته در کنار نظام بشر، این رو هم قابل قبول نیست. یک میانگینی میان این منافع هست که میتونم بگم که به یه شکلی میان آمریکا، ترکیه، عربستان سعودی من اجبار به نوعی تفاهم به وجود اومده که قبلا این وجود نداشت. خب کم کم داریم به کنفرانس ژنو نزدیک میشیم. لخدر ابراهیمی در تهران بود، نماینده ویژه سازمان ملل متحد در امور سوریه. کنفرانس ژنو درباره سوریه به زودی تشکیل میشه. آقای شریعت مداری، نکته ای که اشاره کردن، برخی از تحلیلگران دیگه هم همین نکته رو براش اعتقاد دارن، یعنی مطرح میکنن که آمریکا و حکومت ولی فقیه اینها در یه نقاطی به هر حال به همدیگه میرسن که در مورد منطقه، حکومت ایران به هر حال تردیدی نیست که نفوذی در عراق داره، فرمانبر و فرمانبردار حکومت تهران خونده شده آقای نوری المالکی، حتی گفته شده که واشنگتن عقب نشینی کرد و آقای مالکی رو به عنوان نخست وزیر علی رغم آراء بیشتر آقای علاوی انتخاب کردن و بر کرسی نخست وزیری راهشو هموار کردن. این نزدیکی آیا میتونه یک نزدیکی استراتژیک باشه یا نه فقط برای حل مسائل، و کدوم یکی دست بالا رو داره، کدوم یکی ناچار کوتاه بیاد در برابر اون یکی؟ خب این نزدیکی استراتژی چیزی است که اسرائیل و عربستان سعودی رو بسیار نگران کرد، به این معنی که موقعیت سوق الجیشی ایران، سنت نزدیکی آمریکا، نزدیکی به آمریکا در زمان شاه و این بدگمانی بین روشنفکران عرب از ابتدا که جمهوری اسلامی در نهایت همان نقش نظام شاه و در منطقه ایفا خواهد کرد و این افرادکاری پوششی است بر این نقش نهانی که البته واقعیت نداشت ولی اونها چنین خیال داشتن،
به شدت اونها رو نگران کرده. ولی واقعیت این هست که در حقیقت منافع مشترک ایران جدا از این نظام و غرب در منطقه بسیار زیاد هست و این منافع مشترک با تغییر اوضاع همونطور که آقای براتی هم گفتن بیشتر میشه. برای اینکه در حقیقت آدرسی که اعراب برای دور کردن گروه های افراطی از خودشون و دادن رشوه به اونها برگزیدن گروه های تکفیری و القاعده است و این چیزیست که غرب میداند که اینها در حقیقت صادر کننده و زادگاه تروریسم و عامل عدم ثبات در منطقه است. از طرف دیگه آمریکا به این واقعیت پی برده که با حمله به این کشورها و هر کشور دیگری ادعی به قول معروف فیل استیت یا کشورهای وامانده می سازه که اینها مهد پرورش گروه های تکفیری و القاعده می شن ولی قادر به ساختن دموکراسی در این کشورها نیست. بنابراین به دنبال این هست که دیگر از انرژی از قدرت نرم استفاده کنه، قدرت نظامی رو فقط به عنوان تهدید نگه داره، برای اینکه در عرض این مدت در حمله به عراق و افغانستان و لیبی نتایج دلخواهی از اون نگیره. بنابراین همه اینها باعث میشه که به جای گزینه نظامی در مقابل ایران مذاکره رو پیش بگیره و نتیجه مذاکره هم در ابتدا یک نزدیکی تاکتیکی خواهد بود، اینکه آیا بتواند به یک نزدیکی استراتژیک فرا بروید یا در سطح تشنج زدائی و همکاری های موضعی خواهد بود هنوز بسیار زوده که ما قضاوت کنیم. بسیار زوده در این مورد قضاوت کنیم. آقای براتی به گفته آقای شریعت مداری، ضمناً آقای شریعت مداری اشاره کرد در بخش پیشین که جناهای در ایران منافعشون در اینه که تنش زدائی نشه بین تهران و واشنگتن. چقدر قدرت دارن این جناها و چه مساله و چه انگیزه و چرا خواستار این نیستن این تنش زدائی انجام بشه، اگر نیت صادقانه پشت این تنش زدائی هم هست؟ خب ببینید، ما متاسفانه چون این رژیم، این نظام، نظام بسته‌ایست، ما جناح‌های واقعی تاثیرگذار در سیاست کشور رو در ایران نمی‌شناسیم، فقط با حدس و گمان کار می‌کنیم. ولی اگر این جناح‌های مخالف و موافق وجود نداشتن، به نظر من آقای خامنه‌ای حتما خودش این جناح‌ها رو می‌ساخت. این نظام اصلا ادامه حیاتش بر تنش و تشنج وابسته است و نمیتونه در یک دنیای بی تشنج با ایدئولوژی انقلاب اسلامی به حیاتش ادامه بده. ما هیچ کشوری در دنیا نداریم که 35 سال در حال انقلاب باشه. بعد از انقلاب اکتبر در سال 1924 به محضی که لنین دید که وضع اقتصادی مملکت بعد از جنگ جهانی اول به خصوص به کلی فروپاشیده و مملکت در فقر کامل به سر میبره و امکان ساختن سوسیالیسم و غیره نیست، اون زمان به هر صورت آمد که احتیاج دارن که به سیاست سرمایه‌داری جدید، سیاست سرمایه‌داری پرو در روسیه پابرجا کنن، رابطه شون رو با کشورهای غربی خوب بکنن، از اونها بخواهند که در روسیه انقلابی سرمایه‌گذاری کنن. در حقیقت با این اکت پایان اون انقلاب اعلان شده بود در این چیز، ولی ما هنوز در شرایط انقلابی به سر میبریم. خب این که چه جناح‌هایی زینفعن، این رو میتونید شما در زمینه اقتصادی خوب پیدا بکنید دیگه. در یک کشوری که تولید نداره یا تولید به درد بخور نداره و از واردات زندگی میکنه، اون کسانی که انحصار این واردات رو در دست دارن معمولا بهره میبرن از ادامه تشنج. یا اون کسانی که در بخشهایی تولید میکنن که یه ربطی به صنایع نظامی داره، همینطور. بنابراین تشخیص اینا ما میتونیم فقط در حول و حوش سپاه پاسداران و گروه هایی که به سپاه پاسداران نزدیکن یا کسانی که در نظام
بهره برندن به این معنا به هر کدومشون انحصاری داده شده. پس میشناسید آقای براتی انحصار پنیر و لبنیات، به دیگری انحصار عرشب پوشاک و غیره، همه اینها با منافع گوناگون در این نظام کار میکنن که تشخیص این که الان در چه شرایطی کدومشون دست و بالا رو دارن کار راحتی نیست. ولی میشه در جمع گفت این مسئله رو که در این وضع در ادامه التهاب گروه هایی هستن که همیشه زینف هستن و مخالف این هستن که این مملکت روی خوش آرامش ببینه. آقای براتی اول صحبتشون گفتن که این جناح رو نمیشه تشخیص داد که چه در سیاست خارجی اثرگذار هستن. در پایان اشاره کردن البته که میشه برآورد کرد جناحایی که زینف هستن از تشنج در شرایط گذشته چندین جناح رو نام برد. آقای شریعت مداری مشخصا شما همین اینجور میبینید یا نه اطلاعاتی که دارید جناحای مشخصی رو میبینید که اینا کاملا مشخصه که در سیاست خارجی اثرگذار هستن، تصمیم گیرنده هستن، بهره‌مند هستن، بیشترین بهره رو از وضعیت فعلی ایران میبرن؟ مقداری از اطلاعات کمک میکنه به این که بتوانیم تفکیک کنیم و مقداری هم تحلیل های علمی که در این زمینه قبلا به وسیله افرادی در سطح دنیا انجام شده. ببینید وقتی در کشور نیروهای مسلح وظیفه اصلی خودش رو که در حقیقت حفظ حدود و ثغور کشور هست گسترش میده به دخالت در اقتصاد و سیاست، هدف اصلی در پرتو منافع جدید به چیز دیگه‌ای تکمیل پیدا کرده. در حقیقت یک نیروی مسلحی تشکیل میشه که این بار یک خودآگاهی یا یک فرهنگ دخالت در سیاست و اقتصاد درش نهادینه شد. در چنین نیروهای مسلحی اونطور که مثلا پروفسور اشتفان از دانشگاه نیویورک تحقیق کرده در مورد آمریکای لاتین بخود، در مورد چنین نیروهای مسلحی معمولا دو طبقه به وجود میاد. طبقه ای که به قدری ثروتمند میشه که خواستار گسترش روابط با جهان آزاد و سرمایه گذاری در معاملات بین المللی در پیمانکاری های بزرگ و در تجارت های کلان هست و بنابراین به دنبال تشنج زدائی است، و عده دیگری که هنوز به آلاف و علوفی نرسیدن، هنوز به اندازه کافی ثروتمند نشدن و برای تثبیت موقعیت خودشون دنبال ادامه وضعیت فوق‌العاده و تشنج هستند، دنبال مرزهای سبزن، دنبال قاچاق هستن، دنبال ادامه اقتدار به وسیله ادامه وضعیت فوق‌العاده. اتحاد اینها فقط در پرتو وجود یک دشمن مخوف خارجی ممکن است و بنابراین به این معنی بزرگترین اینها رو که ما سپاه و نیروهای امنیتی میدانیم در این اقتصاد رانتی میتوان حدس زد که به دو گروه مشخص و بزرگ تقسیم شده. گروهی که صرفه اونها و صلاح اونها و مصلحتشون این است که ایران با غرب اختلاف خودش رو حل کنه تا سرمایه های بزرگ و بادآورده‌ای که اینها در از این مدت توانستن تهیه کنند و مؤسسات بزرگی که راه انداختن اینها بتونن راحت تر عمل کنند. بیگمان تحریم فعلی راهی برای کارهای اینا نمیگذاره. گروه دیگر چه اتفاقا اگر رقابت آزاد بشه، سرمایه گذارهای جدید بیاد، دانش و تکنولوژی جدید بیاد، اصلا اونها از صحنه روزگار حذف میشن. اونها قاچاقچی ها هستن، به قول آقای احمد نجات برادران قاچاقچی ما، و کسانی هستن که در با ایجاد اختناق، با اعدام ها، با کشتار ها سروری و فرادستی خودشون رو در صحنه سیاست و اقتصاد حفظ میکنن. این دو طبقه رو در سپاه و نیروهای امنیتی میشه تشخیص داد. در کنار این یک بدنه تکنوکراتی است که برادران لاریجانی، ابتدا آقای رفسنجانی اونها رو داشت، بعد از حذف آقای رفسنجانی از
قدرت برادران لاریجانی نمایندگی بدنه تکنوکرات رو میکنن و یکم اصلاح طلبانی هستن که میخواهن دوباره به صحنه قدرت بازگردن. آقای رفسنجانی است ولی آقای خامنه ای ظاهرا جلوی ورود مجدد اونها رو به صحنه قدرت تا آنجایی که بتواند گرفته یا خود میخواد بگیره. آقای رفسنجانی ببخشید آقای شریعت، جمله آخر من، گروه دیگه باند امنیتی های دوربر آقای روحانی هستند که اکنون تقریبا ایشون همه سرشناس های اونها رو سر کار آورده. آخرینشون هم آقای محمد شریعت مداری است که من هیچ نسبتی باش ندارم و خوشبختانه ندارم و ایشون امروز سرپرست ورزش وزارت ورزش و جوانان شد. آقای دوری نجف آبادی رو هم میخواهند رئیس مرکز استراتژیک بکنن و اینها هم گروه های از امنیتی ها هستن که در حقیقت یک مقدار ملایم ترن و میخواهن که دنیا با ایران روابط خوبی داشته باشه. بله البته گروه های دیگه هم هست ریز و درشت، البته تا دلتون بخواد گروه هست. بله الان هم آقای رفسنجانی، البته آقای شریعت مداری اشاره کردن که آقای خامنه ای نگذاشته، ولی صحبت این هستش که برخی معتقد هستن که آقای روحانی یا به اصطلاح کارگزار یا پیشبرنده سیاست های آقای رفسنجانی است. این هم خبری البته یا تعدیل. با شما خواهیم بود با آقای حسن شریعت مداری در هامبورگ و آقای مهران براتی در برلین در تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا. پی میگیریم تفسیر خبر رو از شبکه تلویزیونی ایران فردا. گفتگو میکنیم با آقای حسن شریعت مداری تحلیلگر سیاسی در هامبورگ آلمان و آقای دکتر مهران براتی در برلین، پژوهشگر و کارشناس امور بین الملل در برلین. هر دو مهمان ما از آلمان هستن. آقای براتی، در یه همچین شرایطی چشم‌اندازی رو که در برابر داریم، اون تعقل سیاسی لازم رو آیا در تهران تا چند اندازه شما ارزیابی میکنید که بیاد و از این شرایط موجود به سود مردم ایران سود ببره؟ با کوتاه اومدن در مورد دخالت‌ها در عراق، دخالت‌ها در بقیه کشورها از جمله مسئله عمده سوریه، مسئله فلسطین و بقیه مسئله. خب ببینید، وضع مملکت ما اینطوره که مردم ایران بقایت خسته هستند و بقایت امیدوار به این که با کاهش تنش‌ها یک کم اوضاع معیشتی زندگیشون و وضع فرهنگی عمومی کشور تغییر پیدا کنه، این جو شدید امنیتی شکسته بشه، آزادی های در حد اقل در زمینه های کوچکی که مثلا قابل ذکر نیستن، در وضع رفتار با جوانان، رفتار با بانوان تغییراتی به وجود بیاد، به ویژه در وضع معیشتی. خب حکومت هم الان در شرایطی قرار گرفته، همونطور که پیشتر هم خدمتون عرض کردم، مجبور هست که تنش‌ها رو پایین بیاره در رابطه با مسئله اتمی به یه تفاهم برسه، ولی بدون اینکه حتما خواست عرض شود که این رو داشته باشه که از نظر سیاسی هم تغییراتی به وجود بیاره. خب یک امید عمومی در این هست، معمولا وقتی تنش با بیرون با کشورهای غربی به ویژه کم میشه و پایان میگیره، این تأثیراتی هم در جو داخلی حتما داره و
ولی حکومت به نظر میرسه که اصلا همچی هدفی نداره. ما دیدیم در این روزها و هفته ها که در بعضی موارد حتی فشار به مردم و فشار به فعالین اجتماعی سیاسی بیشتر هم شده، اعدام ها در زندان ها بیشتر شدن، اصلا قابل مقایسه نیست. و خب اینا نشان از این نداره، همه اینا نشان از این نداره که تصمیم بر این هست که از نظر داخلی هم گشایشی به وجود بیاد. خب این بوده آقای براتی، شما گذشته رو حتما زیر نظر دارید، رجوع که میکنید مثلا تعبیر شده بود لبخند در برابر خارج، سرکوب در داخل. یعنی خیلی هم این نکته رو مطرح میکنه که هر وقت تنش با غرب کمتر شده سرکوب رو در داخل بیشتر کردن. خب این اجباراً اینطور نیست که باید حتما اینطور باشه. یک ترس و توهمی همیشه بوده که وقتی که تنش با غرب کم میشه احتمالاً جنبش های اجتماعی، مردم، نهادهای مدنی با این فکر که الان در این شرایط بین‌المللی که نظام جدید قرار گرفته میشه مطالبات بیشتری از حکومت کرد، خواست به میدان بیاد. و به همین دلیل هم حکومت از اون طرف عکس‌العملش رو نسبت به این جنبش‌ها و این نهادهای مدنی شدت میبخشه. خب این در زمان آقای خاتمی در واقع اینطور بود، این عملی شد، ولی نباید حتما اتوماتیکوار همیشه به همین شکل ادامه پیدا کنه. نباید هیچ وقت سرکوبی در داخل بشه. من خدمتتون عرض کردم شاید یه جایی که میشه گفت که ما چنانچه اول این نمیتونیم بگیم که با در توازن قدرت جدیدی که در نظام به وجود آمده گشایشی به داخل پیدا نخواهد شد، مگر اینکه جنبش اجتماعی گسترده شکل بگیره و ما یک جنبش سیاسی مدنی گسترده داشته باشیم که فشار عمومی از پایین نظام رو مجبور به عکس العمل بکنه. بدون این جنبش به نظر نمیرسه که حکومت عقب نشینی از نظر وضع داخلی انجام بده. یعنی در واقع همون چیزی که به آمین در کوچه و بازار گفته میشه، کس نخواهد پشت من جز ناخن انگشت من. یعنی در اوضاع بین المللی اشاره ایشون این هستش که باعث نخواهد شد که تن بده حکومت ایران به رعایت حقوق بشر، حقوق شهروندان ایرانی. آقای شریعت مداری، در روزهای اخیر اتفاق افتاده در مرز جنوب شرقی ایران، شرق ایران درگیری، کشته شده چندین مرزبان در خبرگزاری های رسمی، و بعد در عملیاتی که انتقام جویانه خونده شده حتی از طرف مسئولان جمهوری اسلامی، 16 زندانی بلوچ بلا فاصله اعدام شدن. جمهوری اسلامی سعیش بر این هست که وانمود کنه سه قوه از هم جدا هستن، اما این در همین روزهای حکومت آقای روحانی است که میدونیم چنین هم نیست، در عمل سه قوه آنچنان از هم جدا نیستن، دست کم رئیس دو قوهشون دو برادر هستن، جدا از روابط دیگه ای که دارن برادرم هستن آقای لاریجانی ها و بقیه. این هم یه دلیل دیگه. اینو چطور تعبیر میکنید؟ 16 زندانی که به هر حال یا محکوم بودن یا قرار بود برخیشون اعدام بشن، چرا معلوم نبود، در آینده بلافاصله عملیات انتقام جویانه. امام اول شیعیان رو گفتن که سفارش کرد، شهریار، شهریار بزرگ شاعر ایرانی که به بچه هاش که چون با اسیر به سر قاتلش مدارا کنن، چون اسیرش شد شعر من الان از ذهنم پریده، چون اسیر توست اکنون به اسیر کن مدارا، بله. نمی چطور تعبیر میکنیم، تفسیر میکنیم؟ بله، عرض به خدمتتون، جدا از جنبه سیاسیش که خواهم گفت، از جنبه روانشناسی این قضیه خیلی به رفتار قبیله ها شباهت داره، هم از طرف کسانی که این کار شنی رو کردن و پاسداران رو کشتن، اونا در اعلامیهشون میگن که ما اینها رو به خاطر
دفاع از مردم بلوچ، کردستان، آذربایجان، ترکمنستان کشت. هیچ معلوم نیست که یک مرزبان در سراوان چه ربطی به دفاع از این اتفاقاتی که به درستی به این اقلیت ها میکنه کشتارش داره. این دید قبیله ایست که از یک قبیله ای وقتی کسی بدی میکنه همه افراد اون قبیله باید مجازات بشه. متاسفانه در جمهوری اسلامی هم عین این گروه های تروریست درست همین دید قبیله ای وجود داره. وقتی عده ای در سراوان عده ای رو میکشند و اسم خودشون رو هم اعلام میکنند و مسئولیت اون رو میپذیرند، زندانیان سیاسی قبلی رو که حتی از لحاظ گروهی به اینها تعلق ندارد و جرم اونها معلوم بوده، مجازات اونها هم بر طبق قوانین جمهوری اسلامی مشخص بوده، یک باره میارن به اعدام میکنن. همون کاری که وقتی مجاهدین به در عملیات مرصاد خودشون به ایران حمله کردن، کشتار سال 67، هزاران نفر از اونها رو آقای خمینی دستور داد بکشن، برای اینکه برای اون فرق نمیکرد مجاهد مجاهد بود، چه در زندان باشه که در عملیات مرصاد چه کرده. خب واضح است که یک دولتی که حداقل قانونمندی و پایبندی به معاهده، صدها معاهده، کنوانسیون، قرارداد، حتی قوانین خودش داره، چنین رفتاری زیبندش نیست. این هم که گواهات هم تفکیکن عضو درستی نیست. اولا در شورای امنیت ملی همه اینها یک جا نشستن، این نظام رهبری داره که همه اینها رو به هم وصل میکنه. بله. ثانیاً رئیس جمهور مسئولیت مشترک نسبت به همه وزرای خودش داره و وزیر دادگستری هم جزو کابینه ایشون هست. مسئله بر سر اینه که آقای روحانی همونطور که در مجلس هم گفت برای خودش اولویت هایی گذاشته. اولویت اولش اوضاع بین المللی است، دوم وضع معیشت مردمه و تا حالا سعی کرده نسبت به اولویت سوم که حقوق بشر، رفتار قانونمند، حکومت قانون، باز شدن فضای سیاسی، سکوت مطلق بکنه. ایشون غافل از اینند که همون گروهی که الان استیلا داره و کارشکنی میکنه همون هاییست که اعدام میکنه، همون هاییست که 13 آبان میخواد شعار مرگ بر آمریکا بده، همون هاییست که قاچاق میکنه و همون هاییست که سرکوب میکنه. بنابراین چنین اولویتی منطبق با واقعیات نیست، مصنوعی است و برخورد با این قضیه دیر یا زود مجبور است که برخورد به گروهی بشه که در همه این زمینه ها همونها دخیلند و همونها در اصل مقدم. آقای براتی، اساسا دولتی که وزیر دادگستریش آقای شریعت مداری اشاره کردن که به کشتارهای 67 در زندان ها چندین هزار نفر کشته شد، سازمان مجاهدین خلق که اشاره کردن و از سازمان‌های دیگه هم افرادی بودن که کشته شدن، اون موقع یکی از کسانی که به این اقدام دست زد خود همین آقای وزیر دادگستری دولت آقای حسن روحانی است، حجت الاسلام آقای حسن روحانی است. عرض کنم خدمتتون، آیا میشه از یه همچین دولتی اساسا انتظار داشت که حقوق شهروندی مردم ایران رو بهش بپردازه با نمونه هایی که در همین مدت اتفاق افتاده؟ خب فکر نمی کنم مثلا کسی از ما و یا شما یا بیرون کسی معتقد بر این بوده که این دولت نتیجه کارش رعایت حقوق شهروندی، حقوق شهروندی که ما میگیم حقوقی است که مستند در بیانیه اعلامیه جهانی حقوق بشر است و در کنوانسیون های مربوط به حقوق مدنی و سیاسی به اون معنا میگیم ما حقوق شهروندی. خب این دولت خودش رو اصلا متعهد به همچین مسئله ای نمیدونه و این هم اصلا انتظاری نیست که از او از این دولت وعده هایی دادن. آقای براتی ببینید، یک دولت میاد یک وعده هایی میده، این وعده هاش باید مورد ارزیابی قرار بگیره، چون این وعده هایی که آقای روحانی داده راجب زنان، راجب مسائل دیگه، آیا شما به اون الان نگاه میکنین وعده های بی اساسی است یا امید میره که اجرا بشه این بعد؟ ببینید، ایشون در هم صحبتی که در مجلس کردن، صحبتی که جای دیگه کردن، معنیش این نبوده که به اون معنا که ما میفهمیم میخوان
حقوق مدنی مردم رو رعایت کنن در اختیارشون هم نیست. این مسئله اصلا از طریق قانون اساسی جمهوری اسلامی ممکن نیست. قانون اساسی جمهوری اسلامی یه قانونی است که بر تبعیض بنا نهاده شده، به همین دلیل هم و به ویژه اون چی که مربوط به قانون اساسی میشه و ریشه به قانون اساسی هم داره مسئله فقه. تا زمانی که فقه و شریعت پایه و اساس قانونی کشور ماست در همه زمینه‌ها، خب اصلا همچی انتظاری هم نمیشه داشت. مهم هم نیست که چه کسی رئیس جمهور و چه کسی وزیر چه دستگاهی باشه. البته باید تفاوت قائل شد میان افراد و میان وزرا در این شرایط. این معنیش برسر به این هست که حکومت موجود حکومتی است که یک وظیفه اساسی داره. وظیفه اساسیش هم حل مسئله اتمی و کاهش تنش‌ها با غرب هست، برای پایان دادن به تحریم‌ها و یه جوری بر صورت رسیدن به وضع معیشتی عمومی بهتر و تولید بیشتر و توزیع بهتر در مملکت. این اون انتظاری است که از این حکومت هست و همین دلیل هم اون چی که آقای مدنی و وزراش انجام میدن تا به حال من وعده‌ای بیش از این نمیبینم. در یه زمینه‌هایی ببینید اصلا این ربطی هم به این که الان آقای روحانی وزیر هست یا نیست نداره. همیشه در جمهوری اسلامی جدا از این که چه کسی رئیس جمهور بوده از این وعده ها داده شده، ولی ما پیشرفت عجیب غریبی ندیدیم. تغییر قانون اساسی به هر صورت یکی از شرایط لازم هست برای این مسئله و این مسئله که گذشتن از فقه اسلامی به عنوان پایه قوانین مدنی کشوری، این دوتا باید تغییر پیدا بکنن. بدون این دو تغییر نمیتونیم انتظار داشته باشیم که اصلا رئیس جمهوری بیاد که متعهد به قانون اساسی و اسلام و نوع شیعی این دین هم باشه و بخواد همه قوانین مدنی و حقوق بشر رو هم رعایت کنه. اصلا همچنین ممکن نیست. بدون تغییر قانون اساسی ایشون، تغییر قانون اساسی یعنی چی آقای شریعت مداری؟ یعنی این قانون اساسی که هست به کلی بره یه قانون اساسی دیگه بیاد، یا بندهای این اگر عوض بشه میشه کارهایی که دست رئیس جمهوری که میاد باز گذاشت؟ تعبیر شما رو میشنمیم آقای شریعت. از یک سو این خواست حد اکثری ماست و این معنیش این نیست که باید دست و دست هم بگذاریم و تا اون روز صبر کنیم. به هر صورت برای مردم ایران گشایش فضای سیاسی به طور نسبی، بهبود وضع معیشت، امکان زندگی شرافتمندانه نسبی بسیار مهم است و هم اکنون و هم اینجا. نه اینکه وعده باید داد که در آینده، و البته آقای براتی هم منظور این نبود، منظورشون نشان دادن این تناقض. اما قانون اساسی مشکلات ساختاری بزرگی داره و تبعیض در اون نهادینه. اصل چهارم قانون اساسی ابتناع همه این قوانین به فقه شیعه و شریعت اسلامی. ولی فقیه مافوق قانونه و دو سیستم مبتنی بر رأی مردم و مبتنی بر اراده عملی ولی فقیه در یک قانون اساسی چنون در هم تنیده که باعث تضاد و تضاد مداوم، سایش و ناکارآمدی بخش منتخب این نظام عجیب و غریبی میشه که جمهوری اسلامی نام داره. بنابراین اگر بخواهیم روزی در ایران حکومتی به معنی واقعی و بر طبق استانداردهای بین المللی دموکراتیک سر کار بیاد، گزیری جز گذار از این قانون اساسی نیست و با وصله و پینه این کار عملی نمیشه. به خاطر اینکه متاسفانه در قانون اساسی موجود و در تعادل قوای موجود راه رفراندوم خیلی از اصول قانون اساسی منوط به اراده رهبر شده و برخی از اونها هم تا ظهور امام زمان تغییرشون غیر قابل
تحقق هست، در خود قانون اساسی به صراحت ذکر شد. بنابراین مثلا اصل 4 که ابتناع همه مقررات جمهوری اسلامی بر فقه اسلامی است تا ظهور امام زمان بر طبق این قانون اساسی غیر قابل تغییره. ولایت فقیه غیر قابل تغییره، شورای نگهبان غیر قابل تغییره و بسیاری از چیزهای دیگر، حتی اگر ولی فقیه بخواد یا در یک تعادل محفوظ قوا ناچار بشه که رفراندومی رو بپذیره، به شکل قانونی ممکن نیست، مگر اینکه به شکل عملی این اصول رو کنار بگذارن و با اون تضاد تر کنن، یا اینکه قانون اساسی رو عوض کنن. این رو باید دید که تعادل قوا به کدام سمت هست. ولی این به این معنی نیست که در وضع موجود ما تلاش نکنیم و تا آنجایی که ممکن است فضای سیاسی و فضای اقتصادی رو به نفع مردم فشار نیاریم و مردم فشار نیارن که بازتر بشه. خب آقای براتی، ببینید در یک فضای سیاسی که چنین هست کار ناشایستی انجام شده، کار ناشایست دختر آقای میرحسین موسوی نخست وزیر پیشین جمهوری اسلامی که گفته میشه در حصر خانگی از خود ایشون اتفاق دستشو درگیری پیش اومده، پست بازرسی دست ایشون رو گاز گرفتن، کار بسیار بسیار زشتی کردن حتما بدون تردید. اما در این ور شما میبینید جریانی که خواستار اصلاحات هست یا حتی برخی کمی بیشتر از اصلاحات، عرض کنم خدمتون اعتراض‌های بسیار گسترده ای نسبت به این مسئله مطرح کردن، بیانیه امضا کردن، چه و چه و چه. کار بسیار خوبی هم هست، بله باید چنین کرد، به هر اقدام ضد حقوق بشر باید اعتراض کرد. اما آیا مسئله حقوق بشر مسئله خودی و غیر خودی داره؟ آیا فقط دختر آقای میرحسین موسوی است برای کسانی که در کشورهای دموکراتیک هم زندگی میکنن؟ در حال حاضر خانم پگاه آهنگرانی بازیگر سینمای ایران به 18 ماه ایشون محکوم شده زندان، و بسیاری بسیاری کسانی بودن که بچه هاشون رو جنازه اعدام شده شون رو بهشون تحویل ندادن، مادران و پدرانی. ناراحتی خانم زهرا رهنورد از آشپزخانه بسیار قابل فهم هست، نباید چنین میشد. اما حرف من این هست، وارد این صحبت نمیشم که آیا حقوق بشر در جناهایی که مخالف حکومت هستند در چارچوب اصلاح طلبی اون هم خودی و غیر خودی داره؟ ببینید، معمولا تضییق حقوق بشر وقتی چهره مشخص در هیبت افراد معین پیدا میکنه قابل انتقال هست به بیرون. یعنی وقتی که خانم موسوی، دختر آقای موسوی شامل آقایشون میشه، یا خانم آهنگر که شما اسم ازشون بردید، یا عرشبت که آقای عیسی سرخیز هست و آقای زیدآبادی هست و یا آقای امیر انتظام هست، وقتی این تضییق حقوق بشر چهره مشخصی پیدا میکنه قابل انتقال به بیرون میشه. به همین دلیل هم از خب اسم برده میشه. ما ده ها هزار اعدامی گمنام داریم که نامش رو هیچ کس نمیدونه، اصلا کسی هم اصلا روش صحبت نمیکنه، یا ما هزاران زندانی داشتیم که کسی اسم اونها رو نمیاره، در حالی که تمام این حقوقی که شما ازش اسپردی شامل همه اینها میشه. مسئله خودی و غیر خودی نیست. در این مورد مشخص که یه مورد خودی هست، ما برصورت هنوز بایستی که آقای موسوی و خانواده ایشون رو به عنوان بخشی از نظام، از خود نظام باید ببینیم این مسئله، چون برصورت آقای موسوی که هیچ وقت در تقابل با نظام جمهوری اسلامی به میدان نیامدن. اما درست کار آزادی خواهان مثل ما در این هست که در این مورد، حتی در مورد کسی که خودش اعدام کرده، اگر
به دادگاه سپرده میشه اگر به زندان میفته، حقوق قاتل هم باید رعایت بشه. این مسئله ایست که اون وقت درجه مدنیت رو نشون میده. بنابراین در این مورد مشخصی که مربوط به خانم موسوی میشه، این ربطی اصلا نداره که ایشون دختر آقای موسوی هستن یا نیستن. ایشون به عنوان یه شهروند ایرانی حقوقشون مورد تضییع قرار گرفته، ایشون کتک زده شده، به دیدار پدرشون رفتن و از دید ما ربطی به این مسئله نداره. ولی از دید نظام اتفاقا ربط داره. ببینید در این مورد دهنکجی شده با آقای روحانی. آقای روحانی در تبلیغات انتخاباتیش مرتب به این مسئله اشاره کرده بود که این به اصطلاح بزرگانی که به قولشون در حصر هستن باید بیرون بیاد، راجع به این مسئله بارها صحبت کردن. خب الان اتفاقی هنوز در این زمینه نیفتاده، دیدارهای انجام گرفته، ولی اینکه دخترشون رو کتک میزنن نشان از این داره که هنوز اون دستگاه قبلی ریاست جمهوری به خصوص بخش وزارت اطلاعاتش هنوز کادرهاش فعال هستن، هنوز دندان نشان میدن و این هنوز حاضر نیستن که میدان رو خالی کنند و برن. مگر فشاری بر اونا هست آقای براتی؟ شما میگی این کلمه هنوز قابل شکافتن هست، یعنی یک فشارهایی تا به الان بهشون آمده ولی هنوز دارن مقاومت میکنن. مگر در آمدن آقای روحانی فشاری بر دستگاه اطلاعاتی کشور آمده؟ آقای روحانی بسیار هم تعریف کرد، ستایش کرد، روزای اولش به دیدار دستگاه اطلاعاتی رفت. خیلی کوتاه اگه بفرمایید ممنون میشه. من سوالتون رو خیلی متوجه نشدم، شاید بهتر انتقال بدید به آقای شریعت مداری سوالتون رو. نه سوال من این هست، شما فرمودید که هنوز حاضر نیستن میدان رو تخلیه کنن. بله، منظور که برشت دستگاه ریاست جمهوری پیشین بود، برشت ما این رو میدونیم که الان اون جناح مصباح یزدی که در مجلس هنوز فعاله، در دستگاه دولتی و در دستگاه امنیتی هم هستن. اونا برصورت به هیچ وجه خوشنود از این نخواهند بود که گشایشی پیدا بشه و زندانیان سیاسی آزاد بشن و در مورد بخصوص کسانی که نقطه مقابل مدعی قدرت بودن در مقابل اونها، آقای موسوی و آقای کروبی مدعی ریاست جمهوری بودن، به این معنی که آقای احمدی نژاد طرفدارانش باید برن، ما بایستی که بیان. به عنوان نیروی مدعی خوشحال هستن که اونها سرکوب شدن، بنابراین مایل نیستن که گشایشی در وضع اونها ایجاد بشه، به این معنا که میخوان هنوز بگن ما به عنوان جناحی که به اصطلاح حامی اصلی آیت الله خامنه ای بودیم، ما هنوز هستیم و هنوز قدرت داریم و اینجا قدرت نمایی میکنن در اجزا. خب آقای شریعت مداری، آیا دستگاه اطلاعاتی احساس خطری میکنه در شرایط کنونی از دولت آقای روحانی؟ یک دستگاه اطلاعاتی حکومت احساس خطری میکنه از جریاناتی که در کشور میگذره یا گشایشی که رو به غرب احتمالاً تمایلش وجود داره؟ و بفرمایید، آقای براتی هم گفتن دستگاه اطلاعاتی، اولا یک دستگاه اطلاعاتی نداریم و ثانیا دستگاه اطلاعاتی اگر منظورتون وزارت اطلاعاتی یک پارچه نیست. خب کادر بزرگی از نیروهای امنیتی زبده رو آقای روحانی باشون سابقه داره و خوب میشناسه و تحلیل اونها باعث شد که اصولا آقای روحانی انتخاب بشه، برای اینکه نظرسنجی اونها و آقای خامنه ای نشون داد که پایگاه آقای جلیلی چیزی بیش از 4 میلیون خورده ای رای نیست و با هیچ مهندسی انتخاباتی نمیشه آقای جلیلی را آورد. و این 2 روز آخری بود که پس از این اعلام نظرسنجی استراتژی آقای خامنه ای دایر بر حمایت از جلیلی ناگهان تغییر کرد و به سپاه دستور کتبی داد که در سیاست دخالت نکنه. خب سپاه در این انتخابات هم نکرد و آرا کم و بیش درست شمرده شد، ولی این به این معنی نیست که این دستگاه هایی که این نفوذ رو داشتند از بین رفتند، دیگه کاری نمی کنند، تسلیم شدند. این دوره آقای خاتمی دوره کوتاه به بحت رو رفتند، سپس حادثه سازی می کنند، به تدریج شبکه های خودشون رو می سازند، همدیگه رو پیدا می کنند
و اگر آقای روحانی همچنان بخواهد که به ترتیب لغو و نشر تقدم و تأخر قائل بشه و با این نیرو به این بهانه که این مسئله سیاست خارجی نیست، مسئله اقتصادی هم نیست، برخورد نکنه، اینها چنان متحد میشن که ایشون رو در مسئله اقتصادی که رانت‌های اون رو میبرن خواهند گذاشت کاری بکنه، نه در سیاست خارجی. ایشون باید این واقعیت رو بدونه که این اوضاع در هم تنیده است. احساس خطری که نیروهای امنیتی میکنن اگر صحیح مراقبت بکنن جز این نیست، و البته اون قسمت از نیروهای امنیتی در حول و حوش آقای روحانی است. حتما بقیه هم در بین نیروهای امنیتی نفوذ دارن و سعی میکنن که گزارشات رو دست و نقیضی به رهبری منتقل کنن که تصمیم گیری او رو تحت تاثیر قرار بدن. سپاسگزار هستیم آقای حسن شریعت‌مداری عزیز در هامبورگ آلمان و آقای مهران براتی در برلین آلمان. به پایان این برنامه تفسیر خبر می‌رسیم. با امید به فردایی بهتر، با برآمدن آفتاب از فراز البرز، توچال، سند و سبلان و الوند، کوه، کوهساران دراگ در فارس و اورامانات، آسماری و تابشان بر فلات ایران زمین. روزگارتان خوش، تندرستی تان.